هرات رستوران. من زیاد معلومات ندارم، فقط برم معرفی کردن. میریم میبینیم که چی خبره به هرات رستوران و چی نوع غذاهایی دارن، ببینیم که شیری دارن یا ندارن. چون معمولا به هرات که شما هم اسم هرات مطرح میشه، از غذای معروف هرات مستقیمه و اولین چیزی که به ذهن آدم میه کیچیری. باز حالا خب فصل کیچیری گوشت لن نیه، اما کیچیری ساده یه، شاید کیچیری حداقل داشته باشن. سلام علیکم، مانده نباشه. خوبی؟ بخیری؟ بعد خدا. نام شما چیه؟ مجیب رحمان. رحمان خوب هستین؟ سلام، کامل خوب. اینجا گارسونی میام هستم؟ بله، فعلا من گارسون هستم. این پس میریم ما پیش مسئول. تشکر از شما. خب بسیار خوب، ما را همراهی بکنیم انشالله. گزارش ما ادامه داره. آماده ایم هرات رستوران تا دوستان ما آماده بشن. برنامه ادامه داره. خب دوستای عزیز، هرات رستوران یک بخش که دیدیم دیگه، چاکی ها گلیشته بودم داخل خود همون سالن بود. یک بخش هرات رستوران که در خود کابل و در شهر نو میباشه، یک سن بسیار باز، دلانگیز و زیبا هست که گلکاری شده و یک فضای خیلی مقبول و دلنشینی داره که شما از این فضای آزاد و فضای باز میتونیم بسیار لذت ببریم. میریم پیش مسئول هرات رستوران، با اونا آشنا میشیم و در مورد کاربار و زندگی بیشتر میپرسیم. سلام علیکم، روز بخیر. بیشتنه خوش آمدیم. بخیرین، قربان است. سلامت شما. سلامت باشیم. ممنون. سلامت باشیم. تشکر. معرفی داشته باشیم. عظیم نیازی هستم. آقای نیازی بشینیم خود شما. نیازی صاحب، چند سال میشه که به کابل زندگی؟ حدود 40 سال میشه. هرات رستوران چی شد ایجاد کردیم؟ به من حدود 40 سال هرات رستوران بود که ایجاد کردیم. من به نام هرات رستوران یک مدت توقف بود و در همین موقعی که فعلا ما و شما هستیم حدود 26 سال میشه که فعالیت داره. 26 سال؟ بله. بسیار عالی. چطور کار کردن در کابل؟ کار کردن کابل خوب، پایتخت افغانستان، از تمام ولایت افغانستان اینجا افغانهای عزیز ما مقیم هستند، با همه فرهنگا و کلتورا آدم آشنا میشه، با همه مردم آشنا میشه از ولایت مختلف افغانستان. بسیار عالی. از این قصه بکنیم که در منوی غذای شما چه غذاهای؟ غذاهای افغانی هم هست، غذای چینایی، غذای هندی، پاکستانی. غذای ایرانی هم است؟ بله، در زمستون غذای کیچیری، گوشت لند، همیش در همه زمستون ها می باشه. پلو از یک غذای مشهور خود کابلی های بنام لندی پلو، کیچیری ایرانی هم با گوشت لند می باشه. و در سایر فصل ها دیگه مو کیچیری ها دیر دار؟ اکثرا می باشه، بله، کیچیری ها دیر با گوشت تازه. مشتری ها شما از چی طبقه هستند؟ بیشتر مردم هرات چون هرات رستوران نمیشته میآیند یا از اون 33 ولایت دیگه میآیند؟ نه، از اون از 34 ولایت ما مشتری داریم. کجا هراتیم شما؟ از شهر هرات. از کجا؟ کدوم منطقه؟ بله، قماندانی امنیه، مقابل پارک مسجد جامع شریف. چی خاطراتی داریم از هرات دیگه؟ شما گفتیم 40 سال میشه به اینجا زندگی. من مکتب تا صنف 12 به هرات خوندم، ابتدای ارتاکی علی رحمه لسه هم لسی جامعی، بعد شامل کنکور امتحان دادم، آدم پانتون کامیاب شدم، دیگه از اون اختال به کابل هم. دانشگاه هم به کابل خوندیم؟ بله، رشته انجینری خوندیم. بسیار عالی. در کابل یک چیزی که به چند روزی یافتیم، خب به سفرها قبلی هم متوجه شدم، یک ویژگی خیلی خوبی که داره، مردم همه مصروف کارن، مصروف خود خونن.
یعنی کار به شدت جریان داره، زندگی به شدت جریان داره. با وصف ناملایماتی که ما در از گاه انفجار میبینیم، ناامنی میبینیم یا مشکل دیگه میبینیم، ولی زندگی جریان داره. در هرات خیلی شباهت به این مسئله نداره. موافقیم شما این موضوع یا نه؟ حالا مثلا به هرات یک موضوع حاشیه‌ای میشه، مردم خیلی درگیر از میشن، ولی به کابل خیلی درگیر نمیشن. کابل خود دلیل اینه، اولی که از 34 ولایت اینجا نفوس زندگی میکنه، پایتخته و نفوس زیاده، شهرم بزرگه، خیلی مردم در یک نایه در یک محل که قادسه میشه دیگه مردم حتی اطلاع حاصل نمیکنن، چی جایی که سر روح و روان نزیاد تأثیر کنه یا سر بپیچند یا سر بس کنن. وقتی انفجار میشه از ایرات و از دیگه جانبر شما زنگ میایه که خوب میانی؟ طبعا حادثات بزرگی که در کابل پیش میشه، دوستا از هرات، از ولایت مختلف، از بیرون از افغانستان تماس میگیرند. بله درسته. همین چیزی که شما گفتیم، یک دوست دیگه هم از اون دوستا که این جمعه آمدون گفتن که اونا میگفتن وقت انفجار چیزی میشه به کابل، پدرم یا والدم از ایرات زنگ میزنن، ما او خبر میشن که انفجار شده، چون کابل خیلی کلونه. خب فرض کن در یک از نوایای دوردستی که از ما باشه حادثه میشه، ما خبر نمیشین، رسانه ها خبر میشه، دوستا به بیرون از افغانستان یا بیرون از کابل از طریق رسانه ها اطلاع حاصل میکنن، بعد تماس میگیرن. این دلیله. بسیار عالی. خوشترین خاطرات شما از ایراد چی بوده؟ وقتی که مثلا شما دوران مکتب اونجا سپری کردیم، کودکی های شما به اونجا بوده، چی همیشه برای شما خوشاینده وقتی تصور میکنیم؟ هرچند مطمئنم دیگه حتما رفت آمد داریم. خیرات قزادگاه مانه، طبعا افتخار میکنیم به یکی در امو شهر ما به دنیا آمدین، زادگاه مانه، به اموجه تربیه شدین، اموجه کلون شدین، تحصیلات ابتدایی و لسه به اموجه بوده، همه خاطرات ورزش اموجه شروع کردین، به اون وقت فوتبال میکردین دیگه، سراپا خاطره، همه خاطره. کجا ایرات خیلی دوست داریم از مکانات تاریخی؟ همه مکانات تاریخی ایرات قابل ستایشه. زیادتر خاطره داریم مسجد جامع شریفه، چون مقابل خانه ما بود و ما همیش برای ادای نماز میرفتیم مسجد جامع شریف. خاطره زیاد ما از مسجد جامع شریفه. مسجد جامع شریف به ماه مبارک رمضان امسال بسیار زیبا شده بود و ای که جمعیت بزرگی از مردم و نمازگزارا برای ادای نماز میرفتن. خب هر صورت همه جای زیبایه. تشکر، سلامت باشیم. و ای که من از اودم میگفتم مردم ایراد خیلی مردم میمون نوازی هم، اخی یک تعارفی هم برای ما نکردی. به چی استا داریم برای شما بیارم؟ چی داریم؟ همه غذا هست، اگر وقت دارین که غذای وقت خب برای غذا نیه، خود شما همینجا یک نوشیدنی میخوریم، چای شیریخ هم داریم، شیریخ بگیریم. چیشون؟ شیریخ خیلی دیگه. خوب شوخی کردم. خواهش شوخی کردم خود انجینر صاحب. خب ما یک شیریخ هم نوشیجان میکنیم، چون امروز خیلی کار داریم، باید چند گزارش دیگه هم بریم بسازیم. بسیار مزه دار، بسیار خوشمزه و پرکیف. جای همه شما خالی، شما عزیزایی که مخصوصا از کشور دور هستین، بسیار مزه دار این نرسه. تشکر. نوست جان شما نباشیم. شیریخ دیگه که فقط به فصل گرما داریم شما؟ تقریبا همه سال هست. ساله زمستون هم داریم؟ بله. زمستون هم یه هم میخورم؟ خیلی کم بله هست، خصوص دوستایی که از بیرون میایند، حتما تقاضای نامینه که بعد یک شیریخ برای نتایه کن.
خیلی ممنون از شما، تشکر از پذیرایی شما. شیریخ بسیار مزه‌داری بود و از قصه‌های شیرین شما. انشالله که همیشه پیروز و موفق باشیم. اگر پیامی داشته باشیم برای بیننده های ما، دوستای شما که در سراسر دنیا شما رو میبینن. تشکر، برای همه دوستا صحت و سلامتی آرزو میکنم. سلامت باشیم. تشکر از شما عزیزا که با ما همراه بودین و گزارش ویژه ما رو از ایراد رستوران دیدیم که اینجا اومدیم شیریخ نوشیجان کردیم و بخشای از شهر نو کابل به تصویر کشیدیم. وقت شما خوش. خدا نگهدار.